بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو عزتمندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای وکړي تر دې دمه پورې تاسو د صحت په جامو کې پټ یاست، خوشحاله ژوند ولرئ، کامیاب ژوند ولرئ. ستاسو د کامیابۍ په هیله نن د روش تحقیق یا د ریسرچ میتودولوژي شپږم لیکچر زموږ او تاسو شپږم لیکچر دی چې په دې کې موږ د ټاپک اف ریسرچبل پرابلم باندې خبره کوو. تاسو پوهیږئ چې موږ او تاسو څېړنه یا ریسرچ د څه په خاطر کوو، څه ضرورت پیدا کېږي چې موږ ریسرچ وکړو، څېړنه وکړو، تحقیق وکړو. نو طبعا څومره ریسرچونه یا څومره څېړنې چې ترسره کېږي دا د یو مشکل د حل د پیدا کولو دپاره د لارې د لاره سنجشوي چې څنګه کولی شو موږ د یو مشکل لپاره چې ټولنه کې انساني ارزښتونه در پښو لاندې شوي وي یا مشکلات رامنځته شوي د هغوی د رفع دپاره موږ څېړنه وکړو، ځان پوه کړو چې د دې علت څه شی دی او د هغوی دپاره بیا د هغوی د حل کولو دپاره موږ ځینې سپارښتنې او وړاندیزونه وړاندې کړو تر څو وکولی شو موږ دغه مشکل رفع کړو. نو مهمه خبره په دا ده چې تاسو کله ریسرچ یا کوم موضوع باندې غواړئ تاسو ریسرچ یا څېړنه وکړئ، اوس دا موږ سره ډېر داسې پوښتنې راولاړېږي، ډېر داسې مشکلات دي په ټولنه کې چې هغه قابل د ریسرچ او تحقیق نه دي. اوس کوم موضوعات د قابل د تحقیق او د څېړنې دي چې موږ او تاسو هغه ته وخت ورکوو، انرژي به مصرف کوو، موږ او تاسو عواید په هغه باندې مصرف شي او بالاخره موږ د هغه اصلي هدف ته په ځان ورسوو او مشکل رفع کولو په خاطر باندې موږ مشکل رفع شي. نو ریسرچبل پرابلمز، کوم مشکل قابل د ریسرچ دی؟ اول تاسو په دې باندې باید ځان پوه کړئ موږ تاسو چې کوم مشکل باید قابل د ریسرچ دی. کدام ریسرچ قابل تحقیق است، کدام مشکل قابل تحقیق است. سری کدام مشکل ما باید پول پرداخت بکنیم، انرژی مصرف بکنیم، وقت برش بدیم که بالاخره ما بتوانیم مشکل را رفع بکنیم و مشکل ما شما حل شود. کدام مشکل؟ در اینجا ما میگیم که اولتر مهم چی هستند؟ finding a researchable problems. اول باید ما اینو پیدا کنیم که researchable problem یعنی مشکل قابل ریسرچ تحقیق کدام هستند. در اینجا ما میگیم we encounter and observe many situations and problems in everyday life. All those problems are not researchable. ما همه روزه بسیار مشکلات در جامعه، بسیار حالت ناخوشگوار در جامعه امرایش را روبرو میشیم هر روز. این همه مشکل قابل تحقیق نیست که هر مشکلی ما روبرو شیم و قابل تحقیق باشه. در اینجا ما میگیم in finding a researchable problem the points to be considered are. اگر ما بخواهیم که مشکل قابل ریسرچ را پیدا بکنیم، بعضی نقاط را باید او را ما در نظر بگیریم که کدام مشکل میتونیم ما سریع ما تحقیق بکنیم و وقت پول خود مصرف بکنیم، انرژی را مصرف بکنیم و فایده هم به عوام و به مردمشان برسه. کدام مشکلات باید قابل ریسرچ باشه که اینمی نقاط را ما باید نظر بگیریم. این نقاط را ما باید شما در نظر بگیریم وقتی که یک مشکل را قابل تحقیق باشد. The discrepancy between the expected and the actual situation exists. تفاوت در میان حالتی که موجود هستند، حالتی حقیقی که موجود هستند همراه حالتی که ما شما توقعش داشته باشیم. The discrepancy raises question why and when
چرا این مشکل زیاد میشه، چرا این مشکل چی وقت زیاد میشه. مطلب بعض سوالات را در اینجا ما شما مطرح میکنیم. There is more than one possible answer to the questions. شاید بس چندین به سوالات ما شاید چندین جوابات را باید امکان داره داشته باشیم. خب به این خاطر ما یک مثال میتیم در اینجا. Ideally we expect that all mother should breastfeed their infant for full 2 years or longer, but actually very few mother do so. مثال میتیم میگه توقع ما این هستند که مادر باید با طفل خود تا به 2 سال شیر خود را بده یا از زیاد. لیکن در حقیقت وقتی که ما میبینیم بسیار کم مادرای کار انجام میده. یعنی در حقیقت ما کم میبینیم مادرها را و توقع ما هستند که همه مادرها باید این کار انجام بده. این یک مشکل هستند. چرا مادرها مثلا با طفل خود با 2 سال یا در 2 سال زیاد شیر خود نمیده؟ یک مشکل هستند. این مشکل ما ریسرچ و تحقیق میکنیم، بالاخره راه حلش باید پیدا بکنیم که علتشان چی هستند. There is discrepancy between the actual and expected behavior of mothers. Therefore we can say that a problem exists. در اینجا یک تفاوت میان چیزی که حقیقت است و چیزی که توقع ما از مادر هستند در اینجا فرق می باشد. پس ما میگیم که در اینجا مشکل موجود هستند. چرا مادرها با 2 سال با اطفال خود شیر نمیده، شیر خود را؟ problem exists here. اینجا کجا مشکل است؟ اینمی مشکل را ما چی میکنیم؟ تحقیق میکنیم. The problem raises many questions. این مشکل بسیار سوالات را پیدا میکنه. The question may be. این سوالات شاید ای باشد که چرا مادر با اطفال خود با 2 سال یا 2 سال زیاد چی نمیده، شیر خود نمیده. سوالات زیاد پیدا میده. Why mother do not breastfeed their infant for 2 years? چرا مادر با 2 سال تا با 2 سال به طفل خود شیر نمیده؟ What are the reason of discontinuation of breastfeeding earlier than 2 years? چی دلایلی وجود داره که مادر ادامه نمیده، خاتمه میده به شیر دادن خودش پیش از 2 سال؟ Has age of mother influenced the breastfeeding behavior? یا آیا عمر مادر باعث این شده که بیهیویرش تغییر خورده در مورد دادن شیر به اطفال؟ یا has educational level of the mother influenced breastfeeding fever؟ یا هم یا درجه تحصیل مادر باعث این شده که بیهیویر در مورد شیر دادن به طفل شد تغییر شده؟ یا has occupation of the mother influenced in their breastfeeding behavior؟ یا وظیفه مادر باعث این شده که این مشکل را چی کرده؟ مشکلی ندادن شیر خود به طفل بیهیویرش تغییر کرده. این سوالات است. پس ما میتونیم به هر سوال امکان داره جوابایشان مثلا ما برایشان بتیم امکان جوابایشان باشه. Some possible answer to these questions. سوالاتی که کردیم جواباتشان اینجا هستند. Mother do not have sufficient breast milk after the first few months. یا خب مشکلی جا هستند که بعد از یک چند ماه اول مادر کافی اندازه شیر نداره، به این خاطر شاید شیر نده به طفل. یک سوال جواب است. Mother have infections or disease of breast or nipples which hamper breastfeeding for long duration of time. یا مادر کدام مرض انتانی، مرض ساری دارد، مرضی که مثلا از یک نفر دیگر انتقال می شود در خود پستان ها یا در سیدی های مادر یا در نوک پستان مشکل داشته باشد، کدام که باعث این میشه که با وقت زمان زیاد با طفل خود شیر نمیده. The baby does not tolerate breastfeed milk well. یا طفل از مادر پستان های مادر به شکل درست تغذیه نمیشه. Many mother do not like breastfeeding their babies. یا بسیاری مادرها خوش نداره که از شیر خود به اطفال خود بده. Mother have to stay long time outside home for employment. یه خویی است که مادرها در وظیفه بسیاری وقت در وظیفه می باشد، به این خاطر این شیر نمیده به اطفال خود.
مصرف کار می باشد. No arrangement for keeping babies at workplace. یا جایی که مادر کار میکنه در اوج کدامی تو خاص سهولیت انتظامات نیستن که مادر با طفل خود شیر بده. Employers dislike keeping baby with mothers during work hours. یا مادری که جای کار میکنند خود امپلایر را خوش نداره که مادرها باید همراه خود اطفال داشته باشد در دوران کارشان. و این امو سوالاتی هستند، جوابات سوالاتی هستند که ما سوال کردیم. چون این مشکل است، یعنی سریعی ما تحقیق میکنیم، ریسرچ میکنیم، بالاخره مشکل اصلی را حل پیدا میکنیم. وقتی که مشکل اصلی را پیدا کردیم باز ما راه حلش هم بریمش میگیم که به این خاطر ما ضرورت به تحقیق و ریسرچ داریم. پس میگم که qualities of a researchable problems. کدام کوالیتی کیفیت باید یک مشکلی که قابل ریسرچ و تحقیق باشد کدام کوالیتی باید داشته باشد. میبینیم ما اهمیتشان چی است، امپورتنسشان ببینیم، ethical acceptance رضایت اخلاقیشان چی هستند، feasibility and answerabilities چقدر ما بمیدانیم به این دسترسی داشته باشیم به این مشکلی که ما قابل تحقیق هستند. So research works consider having importance are the test research works consider having importance are قابل تحقیق و مشکل قابل تحقیق که هستند. اهمیتشان چی است وقتی که کار انجام میده؟ اهمیتشان دی هستند که these test important theories. نظریات مهم را ارزیابی میکنه. به این خاطر researchable problems works that is undertaken to test that certain phenomena exist rather than that which is undertaken to show that certain phenomena does not exist, as well as that yield result having wider application and influence. به این خاطر ما ریسرچ انجام میدیم، researchable problems سرشان کار میکنیم که ما باید بفهمیم که چقدر ساحه عملی داره و چقدر تاثیرگذار هستند که ما سر اینمی researchable problem تحقیق میکنیم و فایدهش به کی میرسه. Workers that tries to find out solution for relatively more serious problem. همیشه کسایی که researchable problems ریسرچ پر کار میکنه، کارگران هستند و همیشه کوشش میکنه که مشکل راه حل پیدا کنه با مشکلاتی که بسیار جدی هستند. Workers that yield result of current or near future applicability rather than having for future applications. So feasibility and answerabilities. وقتی که ما ریسرچ میکنیم آیا ما به چی فیزیبل به دست ما چی به دست ما میآید، جوابشان چه خواهد بود. وقتی که بالای یک مشکل ما یک سوال ما به جوابش پیدا میکنیم، ریسرچ سرش میکنیم. Investigation should be financially and expertise wise feasible. کسایی که تحقیق میکنه، تحقیق کننده باید از لحاظ مالی و از لحاظ مهارت بسیار feasible باشه، یعنی قابل دسترس باشد، بتواند که مثلا ریسرچ را تا آخر انجام بده. Valid answers should be forthcoming. جوابات درست را باید به دست بیارد در مورد کدام ریسرچ پرابلم که ریسرچ کوئسچن که کدام سوال تحقیق که جور کرده ریسرچ کوئسچن برش میگیم. The finding should be useful and desirable. و در آخر که کدام نتیجهش میبره از نبی ریسرچبل پرابلم یا مشکل قابل تحقیق که ما سرشان تحقیق کردیم باید مفید باشد و desirable باشد. The next point is ethical acceptabilities. It is not right to conduct a research which may either directly or indirectly cause physical, psychological or financial harm to the people, or which encroaches upon the privacy of life of the people among whom it is conducted. مهمتر گپ دیگه هستند که ما باید وقتی که ریسرچ را تحقیق را انجام میدیم ما کوشش میکنیم که نه به شکل مستقیم نه به شکل غیر مستقیم ضرر برسانیم، مشکل پیدا بکنیم، با مشکل به شکل فیزیکی باشه، روانی باشه یا مالی باشه. ما هیچ وقت باید کوشش کنیم این نوع مشکلات به کسی ایجاد نبکنیم. این از لحاظ اخلاق
از لحاظ اخلاقی باید کار ما انجام بدیم. The promise of confidentiality of all information the respondent provides should be there. هر کسی که در تحقیق و در ریسرچ همراه ما همکاری میکنه برای ما و شما معلومات فراهم میسازه. معلومات یا نماها کسانی که برای ما میته باید confidential باشه، یعنی محروم باشه و کسی آشکار نشود. Details of the nature of the study should be explained. وقتی که ما استدی مطالعه میکنیم یا وقتی که ما ریسرچ میکنیم برای یک موضوع یا تحقیق میکنیم باید طبیعت و موضوع را به شکل درست ما تشریح بکنیم به مردم. The respondent should participate in the study voluntarily and should have given informed consent. هر کسی که میخواهد در ریسرچ و تحقیق ما شما مثلا سهم بگیره باید سهمش آزاد باشد، فشار نباشد. ما باید یک انفارم یک کنسنت بتیم، یک فرما بتیم که در اوجه برای ما رضایت خود نشان بدن. And the participant should have right to withdraw from the work anytime. میتونه که اشتراک کنندگان ریسرچ که ما شما انجام میدیم هر وقت از این خود بیرون شود از این ریسرچ، یعنی آزاد باشه. پس میگم که ریسرچ پرابلم یعنی ریسرچ پرابلم کدام پرابلم است؟ ریسرچ پرابلم یعنی مشکل تحقیق چی هستن؟ چی مشکل پرابلم؟ Criteria for research problem statement. The statement of the problem should clearly indicate what is to be investigated. وقتی که ما میخوایم یک ریسرچ پرابلم را تحقیق میکنیم، یک مشکل را تحقیق میکنیم، یک استیتمنت ما نوشته میکنیم، یک پاراگراف یک چند جمله را نوشته میکنیم، معیارهایشان برایشان چی هستند با اون پرابلم استیتمنت، یعنی جمله بیانیه مشکل در که مشکل بیان شده، این باید به شکل واضح باید این جمله باید معلوم شود که ما بالای چی تحقیق میکنیم. The statement of the problem should clearly indicate what is to be investigated. The actual statement may be in declarative or in question form. اصلی بیانی جمله که ما در من حیث که بالای اون باز ما ریسرچ میکنیم باید در حالت بیانیه باشه و یا هم در حالت سوالیه باشه. The statement should indicate the variable of the interest and the specific relation between the variable that are to be studied. شما چی میخواید بالای کدام نقطه شما مثلا تحقیق خود انجام بدین؟ وریبل شما چی است؟ بالای کدام نقطه شما میتونید بیشتر تمرکز بکنین؟ یعنی نقطه تحقیق شما چی است؟ وریبل شما چی است؟ این را باید شما نشاندهی بدین که ما میتونیم از بالای اینمی وریبل تحقیق بکنیم. So a research problem is a question or a statement about the relation between variables. Research problem is a question or statement about the relationship between variable. در بین مختلف variable ها که کدام تعلق موجود می باشد اونمو تعلق بنامی اونمو ارتباط بنامی research problem یاد میشه. It is the first task facing a researcher and is one of the most important aspects of doing research in any field. اولین کاری که تحقیق کنندگان امرایشان روبرو میشه و کار انجام میده و بسیار مهم هستند در هر عرصه تحقیق او که هستند او research problem هستند. So this is what research problem. Source of research problems. منابع research problem مثلا ما از کجا پیدا میکنیم؟ Personal experience and interest as educational practitioner یا خوی هستند ما از لحاظ تجربه شخصی یک سوال یک مشکل برای ما شما پیدا میشه ریسرچ پرابلم می باشد و او رو ما باز وضاحت میدیم که چرا این مشکل هستند. به این خاطر ما منبع از تجربه خودی خود را میبریم. فور ایگزامپل در اینمی حالت مثلا ما بگیم که تکلیف کرونا هستند، اینا چقدر تاثیر تکلیف کرونا برای مردم بالای حالت روانی تاثیر گذاشتن، یا چقدر کرونا چقدر مثلا مرض کرونا چقدر
اقتصاد یک مملکت را خراب کرد. این می وریبل که ما پیدا کنیم که چقدر اقتصاد دولت خراب شده از دست کرونا. این می ما باید ریسرچ بکنیم، بالاخره ما علتشان پیدا بکنیم، فیصدیشان باید بکشیم و بالاخره باز ما بگوییم که از این راه میتونیم از این مشکل ما آینده در امان باشیم. یا various educational and behavioral theories related literatures از ادبیات متعلقه ما میتونیم بعضی ریسرچ پرابلم ها را مثلا ایجاد بکنیم. literature from an own area of interest, a reproduction of past research study. یک کسی نفر دیگر، شخص دیگر در مورد یک موضوع و موضوعی که شما انتخاب کردین برای شما معلوم میشه که این مشکل جدی هستند، شما سه بالاش ریسرچ میکنین، پیش از پیش یک نفر بالایی و ریسرچ کرده، شما میخواین او را الابریت کنین، دیگه او را تفصیل بدین. به این خاطر ما از این منبع استفاده میکنیم که past research study در گذشته کدام نوع تحقیق صورت گرفته در مورد این موضوع. نقطه دیگه که هستن و همراه ما variables هستن. variables پس variables چی هستن؟ In many quantitative research study there are two major types of variable that should be defined. در هر نوع در بسیاری از تحقیقات کوانتیتیتیو مقداری، وقتی که ریسرچ مقداری ما انجام میدیم مطالعه میکنیم، دو نوع وریبل ما شما اینجا تعریف میکنیم. these variables are independent variables. Sometimes on the type of qualitative research method that is being utilized, it is helpful to frame the study in terms of variables. Variable must be well defined and the explanation of variable should be clear. Variable بشکل درست باید وضاحت داده شود و هر چیز variable باید معلوم باشد. Independent variable چه میگه؟ This is variable that is antecedent to the independent variables. It is also called the experimental or treatment variable. The program or intervention is often an independent variable and that is manipulated by the investigators. کدام dependent variables کدام independent variables کی باز عملا ما سرشان بحث میکنیم. عملا شما مثلا شما ببینید این را باز مثلا ذهنتان سرشان بسیارم خلاص دیگه خلاص میشه. Some independent variables are attributes that cannot be controlled by the investigators. Sometimes these are called assigned variables. So they are attributed such as gender, یک variable as مثلا socio-economic class دیگه variable, cognitive level دیگه variable, and ethnicity some as یک variable دیگه است. Some investigator will study the effects of certain attributes. For instance, investigator have studied the effect of gender on certain type of variable task. چی معنی هستن که ما دو نوع variable داریم. یک variable امر variable چی تعلق داره؟ این میره ما باید مثلا در ریسرچ خود پیدا کنیم وقتی که تحقیق میکنیم. مثلا جندر، مثال جنسیت اگر ما بگیم که جنسیت بالای حالات اقتصادی یک جامعه یا حالات اقتصادی یک فرد چی تاثیر گذار هستند. مثلا میل که هستن از لحاظ فاینانشل، مثلا از لحاظ پوزیشن فاینانس مالی خوب هستن چون کار میکنه، ولی جندر فیمیل که هستن باز از لحاظ فاینانشل که هستن کار نمیکنه، فاینانشلی ویک هستن. یعنی جندر یک وریبل شد. جندر بالای میل و فیمیل همراه حالت اقتصادی چی رابطه داره؟ این را ما تحقیق میکنیم که رابطه میان جنسیت میل فیمیل با حالت مالی یک شخص چی رابطه داره. اینمی دو وریبل ما مثلا ما سرشان تحقیق میکنیم، بالاخره پیدا میکنیم رای که چی هستن تعلق دارد. Dependent variables, this is variable that is consequence of or dependent on antecedent variable, usually the independent variable. But dependent variable क्या मरबूत ब independent میشه، یعنی بدون از او کدام نتیجه نمیرسه. It is also called the outcome of or effect variable. In general, this is the variable that is measured to determine the effect of an antecedent or independent variables. Now, problem statements.
problem statements کې نو موږ وایو چې foundation of any research study د هر یو تحقیق او د هر یو د تحقیق د مطالعې او د څېړنې لپاره چې بنیادی کوم بنیاد او اساس دی هغه problem statement ده. یعنی تاسو چې ریسرچ کوئ تحقیق کوئ هغه نو د پرابلم د مشکل په اساس باندې کوئ. یعنی څوک داسې وخت نه ضایع کوي او که څوک یو کار کولو ته وخت ورکوي نو هغه د یو مشکل د حل لپاره ورکوي. نو څېړنه چې موږ کوو پرابلم سټیټمنټ چې زموږ دی هغه د هر یوې د څېړنې او د هر یو تحقیق چې دغه یو بنیاد او اساس دی. This problem statement indicate the problem or question related to the topics. موضوع ته چې کوم مربوط کوم موضوع ته زموږ کوم چې مربوطه مشکل دی د هغه مشکل د هغه لپاره چې کوم موږ کوېشن یا سوالونه جوړ کړي دي یا سوال موږ جوړ کړی دی د هغه نشاندهي کوي د پرابلم سټیټمنټس د موضوع مربوط باندې چې کوم موږ سوال کړی دی. Justify the topics in the leading study based on it. بیا هغه ټاپک چې موږ تاسو انتخاب کړی دغه جسټیفیکیشنز کوي. یعنی چې ولې دغه موضوع باندې موږ ریسرچ کوو د دې موضوع هغه علت به څه شی وي یا ضرورت څه شی ده چې موږ باید په دې باندې ریسرچ وکړو. د دې تایید په خاطر باندې جسټیفیکیشن څه شی ده چې موږ په دې باندې ریسرچ یا څېړنه په دغه موضوع باندې وکړو په دغه مشکل باندې. نو پرابلم سټیټمنټ کې موږ دا ځای په ځای کوو. زموږ تاسو پرابلم سټیټمنټ چې به وي هغه به بریف ډېر خلاصه وي کنسایز موستلی یو پاراګراف وي. دا مثلا په یو پاراګراف کې زموږ تاسو د ټول هغه ریسرچ او د څېړنې چې بیا موږ یې ترسره کوو د هغوی خلاصه په یو پاراګراف کې واضح وي چې موږ په دې ریسرچ یا په دې څېړنې کې څه شی غواړو. Specifically consider only the scope of the projects. معمولا موږ په دغه کې په دغه پرابلم سټیټمنټس کې یا په دغه یو پاراګراف کې موږ او تاسو د پروژې د ټول هغه پروژې یا مونوګراف یا ریسرچ چې لیکو د هغه سکوپ اهمیت باندې خبره کوي په دې یو پاراګراف کې یا د هغه په کاري ساحه باندې خبره کوي چې څه اهمیت څه سکوپ لري ولې په دې موضوع باندې موږ ریسرچ او څېړنه کوو. No, problem statements problem statement is a study to evaluate the effectiveness of the موږ سره یو مثال لاړم دلته چې اصل یو problem statement یو مثال لاړم دغه د موږ problem statement وایي چې معمولا موږ چې دا یو پاراګراف دی ما یک مثال میارم مثال problem statement را یک مثال آوردیم دیجا گفتیم که ما معمولا یک پاراگراف می باشد. A study to evaluate the effectiveness of planned teaching program on knowledge regarding cataract among old age people in selected rural area in Kabul. ما یک مطالعه میکنیم یک تحقیق و روش میکنیم که مطالعه و ارزیابی میکنیم که در اینجا که موثریت ارزیابی میکنیم که موثریت پلان های تدریسی ما و شما در مورد نالج علم در مورد علم و نالج درباره پرده چشم که باز در عمر پیری یا مثلا در انسانی که به طرف پیری میره پیر میشود و از جوانی میره و پیری در عمر انسان یک مشکلات چشم پیدا میکنه که اون مشکلات چشمی که هستن مثلا پرده چشم پیدا میشه که باز بینایی چشم را چی میشه از بین میره. این ما مثلا یک ساحه کابل را انتخاب میگیریم که در اوجا افراد ما مثلا بالای افراد ما ریسرچ تحقیق صورت میگیره که وا محسن هستند یا عمرشان زیاد باشد که او معمولا امرای این مشکل رو برو می باشد. پس کاتاراکت امی مردم های محسن چی علم دارد در مورد کاتاراکت ما یک مطالعه میکنیم که آیا اهداف این مطالعه ما چی هستند؟ مثلا ما مونوگراف نوشته میکنیم ریسرچ را نوشته میکنیم مورد این موضوع یک مشکل پیدا کنیم که در آیا مردم پیر یا محسن چقدر علم داره در مورد پرده چشم خودشان و در این درس دادن یا علم دادن با افراد محسن چقدر موثر هستند. اگر ما با آنها علم بتیم یا در مورد کاتاراکت درس بدیم و بفهمیم که کاتاراکت چی است چی پیدا میشه این چی موثریت داره تیچینگ پروگرام میتدز است.
اهداف این شاید این ریسرچ یا این مونوگراف نوشتن ما شما چی هدف داره در مورد این موضوع؟ در مورد این موضوع ما میخوایم که هدف ما این را معلوم بسازیم، ارزیابی کنیم to assess the prevalence of cataract among old age people. این را ما ارزیابی کنیم که کاتاراکت در میان مردم محسن چقدر سرایت کرده. این را ما شما یک موضوع را مثلا ما معلوم میکنیم. دوم to formulate planned teaching program on cataract among old age people. دومی هستند که ما شما یک پروگرام طرح شده را ما باید جور بکنیم که در اوجا ما برای مردم محسن درس بدیم، یعنی که در مورد کاتاراکت معلومات بدیم. To assess the effectiveness of planned teaching program on cataract among old age people. همچنان ما این ارزیابی میکنیم که امی متد درسی که پروگرام هایی که ما شما در اندازیم به خاطر افراد محسن در مورد کاتاراکت معلومات میدیم این چقدر مفید است. این هدف دیگری ما هستند. To find out the association between pre-test knowledge score with selected socio-demographic variables. و به خاطر این اهداف وقتی که ما میخوایم کل که ریسرچ ما با اینمی هدف چی میشه، ما که ریسرچ میکنیم تحقیق میکنیم اینمی هدف را به دست میاریم. پس این ما پرابلم استیتمنت اول بود، این هدف پرابلم استیتمنت بود که ما شما مطالعه کردیم. پس میگیم که پرابلم استیتمنت each of the problem statement should be clear, expressive, definite and indispensables. هر کلمه پرابلم استیتمنت باید بسیار واضح باشه، بسیار اشکار باشه، بسیار معلوم باشه. It is essential that the researcher himself understand the problem clearly. اول خود ریسرچر باید مهم است که بفهمه که ما بالای کدام چیز کدام مشکل ما ریسرچ میکنیم. Understanding the all aspect of the problem through information gathering and knowledge building. During the course of gathering information, the researcher will discover incorrectness of some of the original idea and will also collect some new incorrect ones. वो कोशिश میکنه که ریسرچر معلومات را جمع‌آوری میکند که در مورد نظریاتی که کشف بکند که او درست نیست و همچنان نظریات نو را کشف بکند. All these will give a dimension to his concept about the problem in hand and will also help to write a precise statement. Components of problem statements. اجزای problem statement چی هستند، از چی ترکیب شده، باید چی کامپوننت داشته باشه. To the point wording to be used. الفاظ بسیار مختصر باید استفاده شود. Targeted audience for the research topic to be specified. شما باید جمعیت خود را شما باید تارگت بکنین که بخاطر ریسرچ بالای کی کدام نفر شما کدام اشخاص شما ریسرچ انجام میدین. All possible assumptions to be declared. هر نوع فرضیه‌ای که امکان میایه او باید یا کدام فرضیه شما میتین او باید واضح باشد. All possible limitations to be declared. و هر نوع محدودیت هایی که در ریسرچ و تحقیق شما میایه او باید دیکلیر شود. So problem statement should include the problem statement ما باید چی داشته باشد. Magnitude of the problems. نوعیت مشکل ما چه قسم است. Time frame, when does the problem occurs. Which geographic area is more affected. Which population group are more affected. What are the probable reasons for the problem to occur or persist. What aspect of the problem have not been yet studied in the past. Has any attempt been made in the past for solving the problem. If yes, what result would obtain and what extent the problem was solved and what remained to be solved. So these questions, these points should be included for your research when you are conducting the research. وقتی که شما ریسرچ را انجام میدین، تحقیق را انجام میدین، این سوالات را شما ببینید. نوعیت مشکل چقدر از زیاد است کم است، چی وقتی مشکل پیدا شده، کدام مردم در یک ساحه خاص مشخص از او زیاد متاثر شده، کدام جمعیت از او زیاد متاثر شده، کدام نفوس و دلایل احتمالی این مشکل که موجود هستند به میان میاد چی است و کدام بخش این مشکل تا بالگی مطالعه نشده در گذشته و همچنان در گذشته کدام کسی کوشش کرده که این مشکل را حل بکند. اگر کرده
چی را به دست آورده و تا چی حدی مشکل حل کرده و چی چیزایی مانده که ما او را حل بکنیم. به این خاطر ما بالای یک موضوع ریسرچ میکنیم. در اینجا باز ما information gathering or knowledge building معلومات را جمع آوری میکنیم. A researcher can find answer to his or her many questions through further knowledge gathering. وقتی که ریسرچر بخواهد به خاطر سوالات جوابات پیدا بکند، بازو مکلف و مجبور هستند که knowledge را جمع آوری بکند. The information collection is prerequisite for finding the result of a research work as well as to discover unanswered questions. همچنان گفته می دانیم که ما جمع‌آوری معلومات یک پیشقدمی به خاطر فاینل ریزلتی که ما در ریسرچ می رسیم به او بسیار مهم هستند تا که ما سوالاتی که جواب نداده شده او را ما دیسکاور بکنیم. So thank you for your patience and attentions. از توجهتان جهان سپاس. اگر در مورد موضوع کدام مشکلی داشتین باز همراه ما تماس شوید. توسط واتساپ میتونید سوالاتتان بانید، میتونیم ما کوشش کنیم مشکلتان حل بکنیم. چون ریسرچ به شکل تئوری یا غیر حضوری کم ذره مشکل است، باید عملا این باری ما شما تدریس بکنیم و عملا شما این را ببینین. باز اگر وقت بود انشالله اگر تانستیم درسای ما به سن حضوری شروع شد انشالله عملا شما به شکل فیزیکی میبینین، مشاهده میکنین، هرچی بهتان آسانتر میشه. چون ریسرچ یک مضمون بسیار مهمترین است. دنیا که پیشرفت کرده، دنیا که پیش رفته با اساس ریسرچ تحقیق. مثلا امروز که کدام مشکلی در جهان پیدا شده، مثال کرونا ویروس، سرشان تحقیق و ریسرچ میشه، یک سوال پیدا میشه که چرا این مشکل مثلا علتشان چی بود، چی وقت مثلا چی تاثیر دارد، مثلا مختلف سوالات در ذهن انسان در مورد کرونا پیدا می شود. پس اگر ما بخوایم این مشکل را حل بکنیم و این مشکل مردم از این مشکل بیرون بکشیم، ما مکلف و مجبور هستیم که ما ریسرچ کنیم. باز ما در ریسرچ ما گوییم که اینمی قابل ریسرچ است، اینمی موضوع یعنی به این خاطر ما شما کوشش میکنیم که همون موضوعاتی که در فرض کنید در افغانستان بسیار مهم و بسیار جدی هستند، مثلا قابل تحقیق است، ما سرشان تحقیق میکنیم. بالاخره از تحقیق ما دولت، مردم دیگر، افراد دیگر باز استفاده میکند تا که موضوع حل را و آنها هم بفهمند. مثلا ما گفتیم که مثال که ما دادیم که چرا مادرها پیش از اینکه 2 یا از 2 سال زیاد دیر شود با اطفال خود شیر خود نمیده، علتشان چی است؟ اگر شیر نتا چه تاثیرات بالای اطفال می آید سر رشد و نموی اطفال یا سر حالت دیگری روانی و صحی اطفال. ای که این موارد را ما در نظر بگیریم و این مشکل را حل بکنیم که چرا علتشان چی هستند، باز ما مکلف به این هستیم که ما ریسرچ کنیم، سوالات بکنیم، از جمعیت زیادی از آنها ما معلومات داده و دیتا را جمع آوری بکنیم و بالاخره ما از یک تحلیل تازه بکنیم، باز ما میتونیم به یک نتیجه برسیم. خب ما معمولا ریسرچ را که انجام بدیم، تحقیق را که انجام بدیم به خاطر حل مشکلاتی که در جامعه موجود می باشد، بالای او ما میتونیم ما ریسرچ خود انجام بدیم.